ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که لشکر گیو و پیران هر دو صف کشیدند. سپهداران گیو فریبرز، هجیر، زواره، روحام، گستهم، گژدهم، گرگین، زنگه شاوران، شیدوش، فرهاد و گودرز همه آماده جنگ بودند. سالاران سپاه پیران هومان، اندریمان، ارجاسپ، برجاسپ، لحاک، فرشیدورد، زنگوله، کلباد و رویین نیز با یلان جنگ را نگران بودند. دو لشکر 3 شب و 3 روز روبروی هم ایستادند. پیران بسیار می‌خواست که اول خشم گودرز بجوشد. بالاخره در روز 4 بیژن گیو از پشت سپاه تا قلبگاه آمد و پیش پدر شد و خواست او خشم تیز کند، سوارانی به بیژن دهد تا او جنگ را بسازد. هرچند پدر رضایت نداد، باز هم بیژن به کارزار کمر بسته بود. از لشکر پیران هومان نیز از پیران دستور نبرد خواست. پیران فرمود که شتاب و تندی نکند، اما هومان به جستن کین آماده بود و سپیددمان با ترجمان پیش ایران سپاه آمد. بدو گفتند که از گودرز هنوز دستور جنگ نیست. سپس هومان از روحام رزم خواست. روحام نیز رد کرد. پس از فریبرز رزم خواست. فریبرز هم به آهستگی رد کرد. حالا ببینیم هومان باز از کی رزم می خواهد. گویندگان دنباله داستان: ساربان، خیرالله ابراهیم، بیرنگ کوهدامنی، گلنسا زمانی و کمینه. رزم خواستن هومان از گودرز. از آنجا بدان چیرگی بازگشت که گفتی مگر شیر بد ساز گشت. کمر بسته کین آزادگان به نزدیک گودرز کشوادگان. بیامد یکی بانگ برزد بلند
که ای پرمنش مهتری دیوبند، شنیدم همه هرچی گفتی به شاه، وز آن پس کشیدن سپه را برا. همان هدیه شاه و پیمان تو، به پیران سالار و فرمان تو. فرستاده آمد به توران سپاه، گزین پوری تو گیوی لشکر پناه. وز آن پس که سوگند خوردی به شاه، به خورشید و ماه و به تخت و کلاه. که گر چشم من درگهی کارزار، به پیران فتد زو برارم دمار. چو شیری جیان لشکر آراستی، همه بارزو جنگ ما خواستی. کنون از پسی کوه چون مستمند، نشستی به کردار غرمی نژند. چنان هم چون نخچیر کز نره شیر، گریزان و شیر از پس اندر دلیر. گزیند به بیشه درون جای تنگ، نجوید ز تیمار جان نام و ننگ. یکی لشکرت را به هومان گذار، چی داری سپاه از پسی کوهسار. چنین بود پیمانت با شهریار، که بر کینه در کوه گیری حصار. بدو گفت گودرز کاندیشه کن، که باشد سزا با تو گفتن سخن. چو پاسخ نیابی کنون ز انجمن، به بیدانشی برنهی آن به من. تو بشنو که از شاه فرمان من، همه بود سوگند و پیمان من. کنون آمدم با سپاهی گران، از ایران گزیده دلاور سران. شما هم به کردار روباه پیر، به بیشه در از بیم نخچیر گیر. همه چاره سازید و دستان و بند، گریزان ز گرز و سنان و کمند. دلیری مکن جنگ ما را مخواه، که روباه با شیر ناید براه. چو هومان ز گودرز پاسخ شنید، چو شیر اندران رزمگه بردمید. به گودرز گفت ار نیایی به جنگ، تو با من بهان است کایت ننگ. از آن پس که جنگی پسندیده ای، سر از رزم ترکان بپیچیده ای. بلادن به جنگ آزمودی مرا، به آوردگه در ستودی مرا. وریدون که هست این که گویی همه، وزین گفته کردار جویی همه. یکی برگزین از میان سپاه، که با من بگردد به آوردگاه. که من با فریبرز و روحام جنگ، بجستم بسان دلاور نهنگ. بگشتم سراسر همه انجمن، نیامد ز گردان کسی پیش من. به گودرز بود بند پیکارشان، شنیدن نه ارزید گفتارشان. تو آنی که گویی بر روزی نبرد، به خنجر کنم لاله بر کوه زرد. یکی با من در به این کینگاه، بگردد به گرزی گران کینه خواه. فراوان پسر داری ای نامور، همه بسته بر جنگ ما بر کمر. یکی را به پیشی من آور به جنگ، اگر جنگ جویی چه جویی درنگ. بس اندیشه کرد اندران پهلوان، که پیشش کی آید به جنگ از گوان. گر از نامداران هژبری دمان، فرستم به نزدیک این بدگمان. شود کشته هومان بر این رزمگاه،
ز ترکان نیاید کسی کینه خواه. دلی پهلوانشان بپیچد ز درد، وزان پس به تندی نجوید نبرد. سپاهش به کوه کنابت شود، به جنگ اندرون دست ما بد شود. ور از نامداران این انجمن، یکی کم شود گم شود نام من. شکسته شود دل یلان را به جنگ، نسازند از آن پس به هامون درنگ. همان به که با او نسازیم کین، برو بر ببندیم راهی کمین. مگر چیره گردند و جویند جنگ، سپاه ایدر آید از آن جای تنگ. چنان داد پاسخ به هومان که رو، به گفتار تندی و در کار نو. چو در پیش من برگشادی زبان، بدانستمت آشکار و نهان. کسی راز ترکان نباشد خرد، کز اندیشه خویش رامش برد. ندانی که شیر ژیان روز جنگ، نیالاید از خون روباه چنگ. و دیگر دو لشکر چنین ساخته، همه جنگ را گردن افراخته. به کینه دو تن پیش سازند جنگ، همه نامداران بخایند چنگ. سپه را همه پیش باید شدن، به انبوه زخمی بباید زدن. تو اکنون سوی لشکرت باز شو، برافراز گردن به سالار نو. کز ایرانیان چند جستم نبرد، نزد پیش من کس جز از باد سرد. بر این رزمگه بر شود نام تو، ز پیران برآید همه کام تو. بدو گفت هومان به بانگی بلند، که گردان کدامند و سالار چند. یکی داستان از جهاندار شاه، به یاد آورم اندر این رزمگاه. که تختی کیان جوست خواهی مجوی، چو جویی ز آتش مبر تاب روی. تو را آرزو جنگ و پیکار نیست، وگر گلچینی راه بی خار نیست. نداری از ایشان یکی شیر مرد، که با من کند پیش لشکر نبرد. بچاره همی بازگردانیم، نگیرم فریبت اگر دانیم. همه نامداران پرخاش جوی، به گودرز گفتند کین است روی. که از ما یکی را به آوردگاه، فرستی به نزدیک او کینه خواه. چنین گفت گودرز کامروز روی، ندارد شدن جنگ را پیش اوی. چو هومان ز گفتار برگشت سیر، برآشفت برسان شیری دلیر. بخندید روی از سپهبد بتافت، سوی روزبانان لشکر شتافت. کمان را بزه کرد و زیشان چهار، بیفکند ز اسپ اندران مرغزار. چو آن روزبانان لشکر ز دور، بدیدند زخمی سرافراز تور. رهش باز دادند و بگریختند، به آورد با او نیاویختند. به بالا برآمد به کرداری مست، خروشش همی کوه را کرد پست. همی نیزه برگاشت بر گور سر، که هومان ویسست پیروزگر. خروشیدنی نای رویین ز دشت، برآمد چو نیزه ز بالا بگشت.
ز شادی دلیران توران سپاه، همه ترک سودن بر چرخ و ماه. چو هومان برآمد بران چیرگی، بپیچید گودرز از آن خیرگی. سپهدار از آن شرم گشته دیژم، گرفته بر او خشم و تندی ستم. ز ننگ از دلیران بپالود خوی، سپهبد یکی اختر افکند پی. کز ایشان بود این پیش دستی بخون، بد آید همی بر بدی رهنمون. وز آن پس به گردن کشان بنگرید، که تا جنگ او را کی آید پدید. آگاه شدن بیژن از کردار هومان. خبر شد به بیژن که هومان چو شیر، به پیش نیای تو آمد دلیر. ز هر سو چپی لشکر و دستی راست، ز گردن کشان هم نبردان بخواست. نرفت از دلیران کسی پیش اوی، به تندی و بیغاره برگاشت روی. بکشت از سواران لشکر چهار، به خاک اندر افکندشان خوار و زار. برآشفت بر خویشتن چون پلنگ، نبردی ورا تیز کرده دو چند. بفرمود تا بر نهادند زین، بران پیل پیکر هیونی گزین. بپوشید رومی زره جنگ را، سبک تنگ بربست شبرنگ را. به پیش پدر شد پر از کیمیا، سخن گفت با او ز بهر نیا. چنین گفت مر گیو را که پدر، نگفتم تو را من همه در بدر. که گودرز را هوش کهتر شده است، نبینی به آیین که دیگر شده است. دلش پر نهیب است و پر خون جگر، ز بس درد و تیمار چندان پسر. که از تن سرانشان جدا گشته بود، همه رزمگه سر به سر کشته بود. نشان آن که ترک بیامد دلیر، میان دلیران به کردار شیر. به پیش نیا رفت نیزه به دست، همه برخروشید برسان مست. چنان بود کز آن لشکر نامدار، سوار نبود از دری کارزار. که او را به نیزه برافراختی، چی بر بابزن مرغ برساختی. تو ای مهربان بابی بسیار هوش، دو کتفم بدیری سیاوش بپوش. نشاید جز از من که با او نبرد کند، تا برآرد ز مردیش گرد. بدو گفت گیو ای پسر هوش دار، به گفتاری من یک زمان گوش دار. بگفتم تو را من که تیزی مکن، به گودرز بر بد مگردان سخن. که او کار دیده است و داناتر است، بر این لشکری نامور مهتر است. سواران جنگیش پیش اندرند، همه کینه پیل را در خورند. نفرمود با او کسی را نبرد، جوانی مگر مر تو را خیره کرد. که گردن بدین سان برافراختی، بدین آرزو پیش من تاختی. نیم من بدین کار هم داستان، مزن نیز پیشم از این داستان. بدو گفت بیژن که گر کام من، نجویی نخواهی همه نام من. شوم پیش سالار بسته کمر، زنم دست بر جنگ هومان ببر. و از آنجا بزد اسب و برگاشت روی،
به نزدیکی گودرز شد پویا پوی. ستایش کنان پیش او شد به درد، همه داستان سر به سر یاد کرد. که ای پهلوانی جهاندار شاه، شناسای هر کار و زیبایی گاه. شگفتی همه بینم از تو یکی، وگر چند هستم به هوش اندکی. که این رزمگه بوستان ساختی، دل از کین ترکان بپرداختی. به هفتم فراز آمد این روزگار، شب و روز آسایش آمد نکار. که خورشید شمشیری گردان ندید، نگرد بروی هوا بردمید. شگفتی تر آن کز میان سپاه، یکی ترک بدبختی گم کرده راه. بیامد که یزدان نیکی دهیش، همه بد سگالید بر بدکنیش. بیاوردش از پیش توران سپاه، بدان تا به دستی تو گردد تباه. بدام آمده گور بگذاشتی، ندانم که از این در چه پنداشتی. برانی که گر خون او بدرنگ، بریزند پیران نیاید به جنگ. میندیش که کینه بیش آورد، سپه را بدین دشت پیش آورد. من اینک به خون چنگ را شستم، همان جنگ او را کمر بستم. چو دستور باشد مرا پهلوان، شوم پیش او چون هژبر دمان. بفرماید اکنون سپهبد به گیو، مگر کان سلیح سیاوخش نیو. دهد مر مرا ترگ و رومی زری، ز بندش گشاید یکایک گری. چو بشنید گودرز گفتار اوی، بدید آن دل و رای هوشیار اوی. ز شادی بر او آفرین کرد سخت، که از تو مگرداد جاوید بخت. تو تا برنشستی به زین پلنگ، نهنگ از دم آسود و شیران ز چنگ. تو خود هیچ گونه نیاساییا، به هر رزم و هر کار پیش آییا. به هر کارزار اندر آیی دلیر، به هر جنگ پیروز باشی چو شیر. نگه کن که با او به آوردگاه، توانی شدن زان پس آورد خواه. که هومان یکی بدکنش ریمن است، به آورد چون کوه در جوشن است. جوانی و ناگشته بر سر سپیر، نداری همه بر تن خویش مهر. بمان تا یکی رزم دیده هژبر، فرستم به جنگش چو غرنده ابر. بر او تیر باران کند چون تگرگ، به سر بر بدوزدش پولاد ترگ. بدو گفت بیژن کای پهلوان، هنرمند باید دلاور جوان. مرا گر ندیدی به رزم فرود، کنون باز باید ز سر آزمود. به جنگ پشن برنوشتم زمین، ندیده کسی پشت من روز کین. مرا زندگانی نه اندر خور است، گر از دیگرانم هنر کمتر است. وگر باز داری مرا زین سخن، بر این روی کآهنگ هومان مکن. بنالم من از پهلوان پیش شاه، نخواهم کمر زین سپس نه کلاه. بخندید گودرز و زو شاد شد، بسان یکی سرو آزاد شد. بدو گفت نیک اختر و بخت گیو، که فرزند دارد همی چون تو نیو. وزان روز فرخ مرا یاد باد،
که از مادر پاک بیژن بزاد. تو تا جنگ را باز کردی دو چنگ، فرو ماند از جنگ چنگ پلنگ. تو را دادم این جنگ هومان کنون، مگر بخت نیکت بود رهنمون. به نام جهاندار یزدان ما، به پیروزی شاه گردان ما. که این اهرمن را به دست تو هوش، برآید به فرمان یزدان بکوش. شکسته شود پشت پیران به جنگ، ننازد به نام و نکوشد به ننگ. بگویم کنون گیو را کان زره، که بیژن همی خواهد او را بده. وریدون که پیروز باشی بدوی، تو را بیشتر نزد من آبروی. ز فرهاد و گیوت برآرم به جا، به گنج و سپاه و به تخت و کلاه. بگفت این سخن با نبیره نیا، نبیره پر از بند و پر کیمیا. پیاده شد از اسپ و روی زمین، ببوسید و بر باب کرد آفرین. بخواند آن زمان گیو را پهلوان، سخن رفت با او ز بهر جوان. وزان خسروانی زره یاد کرد، کجا خواست بیژن ز بهر نبرد. چنین داد پاسخ پدر را پسر، که ای پهلوان جهان سر به سر. مرا هوش و جان و جهان این یکیست، به چشمم چنین جان او خوار نیست. نخواهمش کردن ز چشمم جدا، فرستادن اندر دم اژدها. بدو گفت گودرز کای مهربان، جز این کرد باید بدو برگمان. که هرچند بیژن جوان است و نو، به هر کار دارد خرد پیش رو. و دیگر کین جای کین جستن است، جهان را ز آهرمنان شستن است. به کین سیاوش به فرمان شاه، نشاید به پیوند کردن نگاه. وگر بارد از میخ پولاد تیغ، نشاید که داریم جان را دریغ. نباید شکستن دلش را به جنگ، نپوشید باید برو نام و ننگ. که چون کاهلی پیشه گیرد جوان، بماند منش پست و تیر روان. چو پاسخ چنین یافت چاره نبود، یکی با پسر نیز پند آزمود. مگر باز دارد سرش را ز جنگ، پسر گفت نامم درآری به ننگ. به گودرز گفت ای جهان پهلوان، به جایی که پیکار خیزد به جان. نه فرزند باید نه گنج و سپاه، نه آزرم و فرمان سالار و شاه. مرا روزگار درشت است پیش، چرا داد باید بدو جان خویش. اگر جنگ جوید سلیحش کجاست، زره دارد از من چه بایدش خواست. چنین گفت پیش پدر جنگ ساز، که ما را به درع تو نامد نیاز. برانی که اندر جهان سر به سر، به درع تو جویند گردان هنر. چو درع سیاوش نباشد به جنگ، نجویند گردن کشان نام و ننگ. برانگیخت اسپ از میان سپاه، که آید ز لشکر به آوردگاه.
دادن گیو زره سیاوش را به بیژن. چو از پیش لشکر شد او ناپدید، دل گیو از اندوه او بردمید. پشیمان شد از درد دل خون گریست، نگر تا غم و مهر فرزند چیست؟ همی با آسمان برفرازید سر، پر از خون دل از درد و خسته جگر. به دادار گفتا جهان داوری، سزد گر بدین خسته دل بنگری. نسوزی تو از بهر بیژن دلم، کذاب مژه پای اندر گلم. به من باز بخشش تو ای کردگار، بگردان ز جانش بد روزگار. بیامد پراندیش دل پهلوان، پر از خون دل از کار پور جوان. به دل گفت خیره بیازردمش، چرا خواسته پیش ناوردمش. گر او را ز هومان بد آید به سر، چه باید مرا درع و تیغ و کمر. بمانم پر از درد و اندوه و خشم، پر آزار زو دل پر از آب چشم. و آنجا دوان هم به کردار گرد، به پیش پسر شد به جای نبرد. بدو گفت ما را چه داری به تنگ، همی تیزی آری به جای درنگ. سیه مار چندان دمد روز جنگ، که از ژرف دریا برآید نهنگ. درخشیدن ماه چندان بود، که خورشید تابنده پنهان بود. کنون سوی هومان شتابی همی، ز فرمان من سر بتابی همی. بدو گفت بیژن که ای نیو باب، دلم را ز کین سیاوش متاب. که هومان نه از روی و نه از آهن است، نه پیل ژیان و نه آهرمن است. یکی مرد جنگ است و من جنگ جوی، از او بر نتابم به بخت تو روی. نوشته مگر بر سرم دیگر است، زمانه به دست جهان داور است. اگر بودنی بود دل را به غم، سزد گر نداری نباشی دژم. چو بشنید گفتار پور دلیر، میان بسته جنگ برسان شیر. فرود آمد از باره راه جوی، سپرد اسب و درع سیاوش بدوی. بدو گفت اگر کارزارت هواست، چنین برخرد کام تو پادشاست. بر این باره گامزن برنشین، که زیر تو اندر نوردد زمین. سلاحم همیدون به کار آیدت، چو با اهرمن کارزار آیدت. چو اسب پدر دید بر پای خیش، چو باد اندر آمد ز رهوار خیش. بپوشید درع سیاوخش رد، زره را گره بر کمربند زد. بر آن باره خسروی برنشست، کمر بست و بگرفت گرزش به دست. یکی ترجمان را ز لشکر بجست، که گفتار ترکان بداند درست. بیامد به سان هژبر ژیان، به کین سیاوش کمر برمیان. چو بیژن به نزدیک هومان رسید، یکی آهنین کوه جوشنده دید. ز جوشن همه دشت روشن شده، یکی پیل در زیر جوشن شده.
آمدن هومان به جنگ بیژن. سپیده چو از کوه سر بردمید، شد آن دامن تیره شب ناپدید. بپوشید هومان سلیح نبرد، سخن پیش پیران همه یاد کرد. که من بیژن گیو را خواستم، همه شب همه جنگش آراستم. یکی ترجمان را ز لشکر بخواند، به گلگون بادآورش برنشاند. بیامد در آن جای آوردگاه، و بیژن نهاده دو چشمش برآ. همان در زمان بیژن آمد دمان، بسیچیده رزم با ترجمان. به پشت شباهنگ بربسته تنگ، چو جنگی پلنگی گرازان به جنگ. زره نیز کرده به بر پهلوی، درخشان سر از مغفری خسروی. به هومان چنین گفت کی بادسار، ببرد ز من دوش سر یادگار. امید استم امروز کین تیغ من، سرت را چنان بگسلاند ز تن. که بر خاک خیزد ز خون تو گیل، یکی داستان اندر آری به دل. که با آهوی گفت خرم ژیان، که گردشت گردد همه پرنیان. ز دامی که پای من آزاد گشت، نپویم بدان سو تو را باد دشت. چنین گفت هومان که امروز گیو، بماند جگر خسته پور نیو. به کوه کنابت کنی کارزار، و یا سوی ریبد برآرای کار. که فریاد رسنان نباشد ز دور، نه ز ایران به کس یاری آید نه تور. بدو گفت بیژن که تا کی سخن، کجا خواهی آهنگ آورد کن. برانگیختند اسپ و برخاست گرد، بزه برنهاده کمانی نبرد. دو خونی برافراخته سر به ماه، چنان کینه ور گشته از خون شاه. ز کوه کنابت برون تاختند، سران سوی هامون برافراختند. به دشتی رسیدند کاندر زمی، ندیدند جایی پی آدمی. نه بر آسمان کرگسان را گذر، نه خاکش سپرده پی شیر نر. ز دو لشکر از یار و فریاد رس، به پیرامن اندر ندیدند کس. نهادند پیمان که با ترجمان، نباشند بر خیرگی بدگمان. ز ما هر کی یابد رهایی به جان، نگیرد به دل کینه با ترجمان. بدان تا بد و نیک با شهریار، بگوید از این گردشی روزگار. که کردار چون بود و پیکار چون، بر از من درون کار و کردار چون. بگفتند و ز اسپان فرود آمدند، به بندی زره بر گره برزدند. با اسپان جنگی سواران جنگ، به کینه کشیدند چون سنگ تنگ. چو بر باد پایان ببستند زین، پر از خشم گردان و دل پر ز کین. کمانها چو بایست برساختند، به میدان جنگ اندرون تاختند. ز پیکان پولاد و تیری خدنگ، کمان گوشه بر گوشه سودند تنگ. چو تیر آنچه بود اندر انداختند، همیدون سوی نیزه پرداختند. چپ و راست گردان و پیچان اینان، ابا نیزه آب داد سینان. زرهشان در آمد همه لخت لخت، نگر تا کرا روز برگشت و بخت. دهنشان چو شیر از تبیش مانده باز، به آب و به آسایش آمد نیاز. پس آسوده گشتند و دم برزدند، بر آن آتش تیز نم برزدند. سپر برگرفتند و شمشیری تیز، تو گفتی که آن روز بود رستخیز. چو برقی درخشنده از تیر میغ، همه آتش افروخت از ترگ و تیغ.
زی آهن بران آهنی تابدار، نیامد به زخم اندرون پایدار. به کرداری آتش پرنداوران، فرو ریخت از چنگ کنداوران. نبود دسترسشان به خون ریختن، نشد سیر دلشان زی آویختن. عمود از پسی تیر برداشتند، از اندازه پیکار بگذاشتند. وزان پس بران برنهادند کار، که زور آزمایند در کارزار. بران گونه جستند ننگ و نبرد، که از پشت اسپ اندر آرند مرد. کمربند گیرد که را زور بیش، رباید ز اسپ افکند زیر خویش. ز نیروی گردان دوال رکیب، گسست اندر آورد گاه از نهیب. همیدون نگشتند از اسپان جدا، نبودند بر یکدیگر پادشاه. پس از اسپ هر دو فرود آمدند، زی پیکار یک باره دم برزدند. گرفته به دست اسپشان ترجمان، دو جنگی به کردار شیر ژیان. بدان ماندگی باز برخاستند، به کشتی گرفتن بیاراستند. ز شبگیر تا سایه گسترد شید، دو خونی بران سان به بیم و امید. همی رزم جستند با یکدیگر، یکی را ز کینه نبرگشت سر. دهان خشک و غرقه شده تن در آب، ز رنج و ز تابیدن آفتاب. وزانجا به دستوری یکدیگر، برفتند پویان سوی آبخور. بخورد آب و برخاست بیژن به درد، ز دادار نیکی دهش یاد کرد. تن از درد لرزان چو از باد بید، دل از جان شیرین شدن ناامید. با یزدان چنین گفت کای کردگار، تو دانی نهان من و آشکار. اگر داد بینی همی جنگ من، و از این جستنی کین و آهنگ من. ز من مگسل امروز توشی مرا، نگهدار بیدار هوشی مرا. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.